السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. ثم الصلاة و السلام علی سید المرسلین و علی آله و صحبه المهتدین. اما بعد، قال الله فی کتابه بسم الله الرحمن الرحیم: و من یهاجر فی سبیل الله یجد فی الارض مراغما کثیرا و سعه. محترمه سارا، سرپرست سازمان بین المللی مهاجرت، جناب امور صاحب، مشاور مقام عالی ریاست جمهوری، معینای محترم وزارت‌های حکومت جمهوری اسلامی افغانستان، مهمانان کشورهای دوست، سفارت‌های مقیم کابل و رؤسای محترم، خواهران و برادران عزیز، حضور شما را در این محفل گرامی می‌دارم و خوش آمدید میگم. با اجازه شما دقایقی در رابطه با افتتاح این محفل روز جهانی مهاجرت صحبت‌هایی دارم. خب، نخست از همه 29 قوس 1398 که مطابق است با 18 دسامبر 2001، یعنی امروز، مصادف است با روز جهانی مهاجر، ضمن تجلیل و گرامی داشت این مناسبت را به تمامی مهاجران در سطح جهان، به خصوص مهاجران کشورم، تبریک و تهنیت میگویم. از سازمان ملل متحد و نهادهای مربوطه آن، به خصوص IOM، تشکر میکنم که رسیدگی به مشکلات مهاجران افغانستان را در اولویت کاری خویش قرار دادند. از تمامی کشورهایی که به افغانها در سالهای سخت زندگیشان فرصت دادند در کشور آنها زندگی کنند، مخصوصاً دو کشور همسایه ما، جمهوری اسلامی پاکستان و جمهوری اسلامی ایران، که 40 سال میزبانی کردند، تشکر و سپاسگزاری دارم. از تمامی کشورها که به خاطر حل مشکلات مهاجران و عودت کنندگان کمک کردند تشکر میکنم. با وصف این که تشویق به عودت داوطلبانه از اولویت‌های اساسی دولت افغانستان است و طی سالهای 2002 الی 2018 مجموع عودت کنندگان اعم از مهاجران و پناهندگان به 10,163,505 تن میرسد و در 5 سال گذشته، یعنی 5 سال حکومت وحدت ملی، حدود 4 میلیون عودت کننده بودند. هنوز هم بیش از 6.5 میلیون تن از مهاجران و پناهندگان افغان در بیرون از کشور بوده و بیشترین ارقام آنها در پاکستان و ایران به سر میبرند. در سال جاری میلادی، یعنی سال 2019 تا آخر نوامبر، 4,99,000 عودت کننده از تمامی کشورها داریم که از آن جمله از ایران و پاکستان 4,62,159 نفر، از سایر کشورهای منطقه 34,089 نفر عودت کردند و از کشورهای اروپایی
365 نفر عودت کننده داوطلب و 967 نفر دیپورتی داشتیم. در سال 2019 تا کنون 6,3071 نفر بیجای شده داخلی داریم که اگر با آنها رسیدگی صورت نگیرد به مهاجرت به بیرون از کشور دست خواهند زد. در این رابطه، یعنی در رابطه با بیجای شده ها، ما 2 برنامه در دست اجرا داریم. ادغام بیجا شدگان در مناطقی که فعلا زندگی میکنند که یک نمونه آن را در هرات کمپ کمال الدین بهزاد در حال تجربه هستیم و برنامه دیگر فراهم نمودن زمینه بازگشت بیجا شدگان داخلی به منطقه اولیشان است که در سال جاری یعنی سال 2019 218,602 نفر به مناطق اولیشان بازگشتند. در زمستان جاری 95,000 فامیل آسیب پذیر که باید در زمستان به آنها کمک صورت بگیرد شناسایی شده و از مجموع 95,000 فامیل آسیب پذیر ما برای 28,000 فامیل خلای بودجه‌ای داریم. یعنی بیشتر از 50,000 فامیل را مؤسسات بین المللی و بیشتر از 12,000 فامیل از بودجه دولت افغانستان کمک میشه، ولی حدود 28,000 دیگر خلای بودجه‌ای است که من امیدوار هستم که هم مؤسسات بین المللی و هم دولت افغانستان تلاش بکنه که این مشکل حل شود و کدام فاجعه بشری را در زمستان پیش رو نداشته باشیم. سال گذشته افغانستان حضور فعال در اجلاس‌های بین المللی در عرصه مهاجرت داشته است و برای مدیریت مؤثر مهاجرت حمایت خیش را از گلوبال کامپکت در بخش‌های پناهندگی و مهاجرت و همچنان از اعلامیه و برنامه عمل کنفرانس وزرای راه ابریشم یعنی پروسه بوداپست اعلام نموده است. در سال جاری پس از تصویب طرزالعمل‌های تطبیق فرمان 305 ریاست جمهوری در رابطه با تشخیص و توزیع زمین برای عودت کنندگان، بیجا شدگان و فامیل‌های شهدای نیروهای امنیتی و دفاعی در جلسه مورخ ابده 7398 کابینه صورت گرفت، اولین جلسه کنسورسیوم تشخیص مستحقین زمین به تاریخ 19/8/1398 با حضور اعضای کنسورسیوم ولایت کابل بر اساس هدایت رئیس اجرایی جمهوری اسلامی افغانستان در جلسه دیرک برگزار شد. در این جلسه در رابطه با چگونگی آغاز کار عملی ثبت و راجستر برگشت کنندگان و بیجا شدگان، هماهنگی ادارات عضو و چگونگی ثبت و راجستر بحث و تبادل نظر صورت گرفت. متعاقب آن جلسه کمیته هماهنگی تشخیص مستحقین ولایت هرات روز پنجشنبه 23/8/1398 با حضور اعضای ملی و بین المللی و سرپرست ولایت هرات برگزار شد. همچنان اولین جلسه کنسورسیوم تشخیص مستحقین زمین ولایت هرات با حضور اعضای کنسورسیوم به تاریخ 23/8/1398 برگزار گردید و بر این اساس فعالیت‌های ذیل آغاز شده است. 1. اعمار زیرساخت‌های شهرک‌های محل سکونت مهاجرین عودت کننده و بیجا شدگان و اعمار خانه‌های قابل استطاعت برای آنان. 2. فعالیت کنسورسیوم برای شفافیت تشخیص و معرفی مستحقین متشکل از نهادهای ملی و بین المللی زیربط
در ولایت‌های هرات و کابل. در سال 2020 اهم مسائل در برنامه کاری ما قرار ذیل است: نهایی ساختن پالیسی جامع مهاجرت که به اشتراک همکاران ملی و بین المللی تهیه شده است و کنون در وضعیت طی مراحل تصویب در آجندای کابینه قرار دارد که شامل 4 هدف خاص زیر می باشد: اطمینان از بازگشت امن مهاجران از طریق عودت داوطلبانه، ادغام و اسکان مجدد برای اتصال سیستم‌های عودت پناهندگان و ادغام دوباره با امکانات معیشتی و فرصت‌های توسعه‌ای. ترویج مهاجرت منظم برای توسعه مهاجرت مؤثر و ایجاد کانال‌های مهاجرت به طور منظم برای توسعه اقتصادی اجتماعی کشور. جلوگیری از مهاجرت نامنظم برای ایجاد مکانیزم‌های منظم سازی جریان‌های مهاجرت، ترویج مهاجرت و توسعه برای بهبود توسعه و تأثیر مهاجرت روی افغان‌های مهاجر، خانواده‌های آنان و جامعه و اقتصاد افغانستان در مجموع. پلان برنامه دوم ما تصویب پلان پس از صلح با توجه به مذاکرات جاری صلح در کشور. چنانچه مذاکرات صلح به نتیجه برسه، ما در سال 2019 شاهد عودت بلند مهاجرین از کشورهای مختلف خواهیم بود که ما برای آمادگی به این عودت بلند یک پلان پس از صلح را در حال تدوین داریم که مراحل نهاییش را می‌پیماید. سوم، تهیه طرح و پلان اجرایی وزارت امور مهاجرین. وزارت امور مهاجرین من حیث یک اداره پالیسی ساز اونچنان که باید به حل مشکلات عودت کنندگان و بیجا شده ها رسیدگی نمیتونه و بر اساس فیصله کمیسیون عالی امور مهاجرت ما در حال تدوین طرح و پلان هستیم که وزارت امور مهاجرین صلاحیت‌های اجرایی بیشتری پیدا بکنه. چهارم، طی مراحل نهایی مقرره وظایف و تنظیم اجراعات وزارت که فعلا در دستور کار کابینه قرار داره و فیصله کمیته قوانین کابینه را گرفته است. پنجم، طی مراحل نهایی قانون پناهندگی افغانستان. من از مؤسسات بین المللی و انجوهای ملی و بین المللی به خاطر کمک رسانیشان به عودت کنندگان و بیجا شدگان تشکر میکنم و میخواهم اضافه کنم برای مؤثریت بیشتر کار مؤسسات و انجوها آنها باید در تفاهم، مشورت و همکاری بیشتر با ادارات افغانستان به خصوص وزارت امور مهاجرین باشند و اولویت کاریشان را در این عرصه باید در مشورت با این وزارت انتخاب نمایند. خانم ها و آقایان، دولت افغانستان تعهدات ذیل را جهت عملی ساختن اولویت های خویش دارد. امیدوارم مورد توجه و حمایت قرار گیرد. حصول اطمینان از شمولیت کامل بیجا شدگان داخلی و بازگشت پناهندگان در برنامه انکشافی همراه با درخواست از جامعه بین المللی برای حمایت از برنامه انکشافی در این عرصه و در سطح بالای سیاسی در مورد اهداف توسعه پایدار ملل متحد. گسترش دسترسی به تعلیم و تربیه برای مهاجران بازگشت کننده به ویژه دختران به منظور تسهیل ادغام مجدد پایدار آنها و درخواست از جامعه بین المللی برای حمایت از چنین دسترسی
گسترده. گسترش دسترسی به آموزش مهارت‌ها برای مهاجران بازگشت کننده به منظور تسهیل ادغام پایدار آنها و درخواست از جامعه بین المللی برای پشتیبانی از چنین دسترسی‌های گسترش یافته. تقویت همکاری با فعالین انکشافی و بخش خصوصی برای ارتقای سرمایه گذاری و ایجاد اشتغال در عرصه مهاجرت. ارتباط فعال با جامعه افغانهای خارج از کشور و استفاده از ظرفیت‌های موجود سرمایه گذاری، حواله ها و تخصیص آنها در داخل افغانستان. تعهد به ادامه همکاری با جامعه جهانی جهت ایجاد شرایط پایدار که برای بازگشت داوطلبانه مسئول و با عزت مهاجران لازمی است، من جمله حمایت از حقوق مدنی و سیاسی. قانونمند ساختن حضور مهاجران در کشورهای میزبان و کشورهای قانونی ساختن حضور مهاجران در کشورهای میزبان و گسترش تلاش‌ها برای صدور پاسپورت برای مهاجران افغان در پاکستان. تعهد جهت گسترش دسترسی به مراقبت‌های صحی و سایر خدمات عمومی برای حمایت از ادغام مجدد و پایدار. پشتیبانی از جمع‌آوری و مدیریت معلومات جهت رسیدگی مؤثر به نیازمندی‌های مهاجران و سایر جمعیت‌های بیجا شده و اطلاع رسانی بهتر برای برنامه‌ریزی. آخرین موضوع ایجاد صندوق وجهی برای حمایت از ادغام سرپناه و اشتغال عودت کنندگان و بیجا شدگان. من می‌خوایم در پایان عرایزم این نکته را یک بار دیگه یادآوری بکنم که علت اساسی مهاجرت افغانها به خارج از کشور و ترک وطنشان ناامنی عمومی و جنگ‌های جاری در کشور است و تا زمانی که بحران ناامنی در کشور حل نشود ما همچنان شاهد حضور مهاجرین افغان در خارج از کشور و شاهد مهاجرت‌های جدید خواهیم بود. و بنابراین با توجه به برنامه‌هایی که در رابطه با صلح روی دست است و ما امیدوار هستیم که پلان‌های صلح به نتیجه برسه و در نهایت با وجود آمدن امنیت در کشور ما مشکلات ناامنی حل شود و مردم به وطنشان داوطلبانه بازگشت کنند. اما میخوایم تاکید کنم که هنوز مشکلات ناامنی در افغانستان وجود داره و میخوایم ضمن تشکر از تمامی کشورهای میزبان یک بار دیگه این موضوع را یادآوری بکنم که افغانستان در حالت ناامنی شدید قرار داره و هنوز هم افغانستان زمینه مساعد برای اخراج اجباری مهاجران و پناهجویان را از کشورهای مختلف ندارند و من امیدوار هستم که کشورهای میزبان چنانچه تاکنون حوصله کردند و میزبانی و این حوصله مندی و میزبانیشان را ادامه بدن تا زمانی که انشاءالله پروسه صلح به نتیجه برسه و در افغانستان امنیت و ثبات به وجود بیاید. بعد او زمان تمامی مهاجران و پناهندگان افغان از کشورهای مختلف به کشورشان عودت خواهند کرد. از توجهتان تشکر و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. د مهاجرت د نړیوالې ورځ په مناسبت د جلالت مآب جمهور رئیس پیغام. تر هر څه اول د مهاجرت د نړیوالې ورځې په مناسبت د دې غونډې له رابلونکو او برخوالو مننه کوم چې د یوه نهایت ضروري انساني هدف لپاره راټول شوي دي. مهاجرت نړیواله پدیده ده
او ځکه خو ورته نړیواله ورځ لرو. مګر دغه ورځ د افغانستان د اسلامي جمهوریت لپاره فوقالعاده اهمیت لري. په تیرو څلورو لسیزو کې به داسې لږه افغانه کورنۍ وي چې د کور، کلي او وطن د پرېښودلو ترخه تجربه یې نه وي لرلي. زموږ د هیوادوالو یوه لویه برخه اوس هم د وطن له غېږې لیرې د مهاجرو په توګه ژوند کوي او له بلې خوا د هیواد په داخل کې ګڼ شمېر بې ځایه شوي وطنوال لرو چې تر ډېره حده د بې رحمه تحمیلي جګړې له لاسه د کور، کلي پرېښودلو ته مجبور شوي دي. دلته لازمه ده له ملګرو ملتونو او ټولو هغو هیوادونو او ادارو یو ځل بیا مننه وکړم چې له مهاجرو سره مرستې کوي او د دوی د ستونزو په کمولو کې برخه اخلي. موږ په افغانستان کې که څه هم د مهاجرو او ستنیدونکو لپاره بیل وزارت لرو، خو حقیقت دا دی چې د مهاجرینو موضوع ته باید د یوې سکتوري مسئلې نه بلکې ملي ستونزې په حیث وګورو او مختلفې ادارې او د ټولنې مختلف اقشار باید د خپلو امکاناتو په تناسب د مهاجرینو او بې ځایه شویو کورنیو د ستونزو په اوارولو کې برخه واخلي. د مهاجرو ستونزې له سولې او امنیت سره، له اقتصادي وضعیت سره، له اجتماعي عدالت سره او نورو مختلفو مسایلو سره ارتباط لري. او ځکه خو پکار ده چې د مهاجرینو مسئله یوازې د یوې ادارې او یوه وزارت دنده ونه وبولو. که خدای کول هغه ورځ ډیره لرې نه ده چې زموږ د خلکو د مهاجرت غمجن وختونه پای ته ورسیږي او پردیس وطنوال مو په خپلو مینو، کلیو او بانډو کې دیره شي. زه د داسې ورځ په راتلو باوري یم او زموږ ټولو مشترکه دنده ده چې د دغسې وخت راتلو ته جدي هڅه وکړو. د افغانستان ټولنه به تر هغو نیمګړې وي چې مهاجر غړي د وطن له غېږې لرې په پردیسۍ کې اوسي. محمد اشرف غني، د افغانستان د اسلامي جمهوریت رئیس. مننه. Assalamu alaikum. Good morning. Excellency, Minister Balki, Mr. Mazor, ambassadors, members of the international community, officials from our host government, the Islamic Republic of Afghanistan, members of civil society, friends and colleagues, good morning. It's an absolute pleasure to be here to mark International Migrants' Day, the 18th of December. There are more than 272 million people on the move, 272 million migrants. That's a phenomenal number, and that represents 3.5% of the global percentage of people. And as we heard from His Excellency the Minister, here in Afghanistan, we have more than 6.5 million people who are migrants who are out of their country, Afghanistan, outside of their home. And so we live in an undisputed time of mobility. And indeed, migration and return is an integral part of the Afghan story, of the Afghan history. As we heard, for 40 years we've had conflict. For 40 years we have had displacement within the country and displacement across borders. Although it predates, migration is the very fabric of our being, it very much predates that. And as I mentioned, Afghanistan has one of the most largest and widely spread diasporas who still feel very much connected to their homeland. They feel very much connected to Afghanistan. And peace will hopefully see very high numbers of Afghans returning. This could potentially put pressure on the infrastructure in the country. As we heard from His Excellency the Minister, we need to create jobs, we need to create safe housing, and they are very much critical to the mandate and the support of that IOM pledges to do for the country and for its people, but collectively together with the government.
But the return of Afghans coming back also presents an opportunity. And there is a huge human and economic capital outside of the country that can be involved in rebuilding and further developing this beautiful land. But we need to manage this effectively. And one way to do this is through inclusion. And the global message for International Migrants Day is one of social inclusion. We need to look at the potential of Afghans abroad, and we need to look at the potential of those Afghans coming back in terms of remittances. There's a huge potential in terms of remittances, but also in terms of how those remittances can continue to build the social infrastructure here in the country. And we need to really redouble our efforts to keep Afghans abroad, and when they return back, engaged and supportive of communities inside and outside of Afghanistan. IWM has one project we manage, we implement directly with the ministry, with MOR, to help Afghans come back who are highly skilled. It's a program which is really to look to benefit from highly skilled Afghans living abroad in the neighbouring country of Iran specifically, and how they can actually be investing back in the country. And we've now got Afghans who have come back from abroad with new skills acquired, who are working in the health sectors, in the education sectors, in government as well. In social cohesion, or welcoming returnees back to their country, to their communities with open arms, is an effective way to ensure that they continue to not only feel valued, but that they are an added value to returning back, and that they can contribute their human and social capital for a better Afghanistan. I wanted to reflect a little bit personally on my experience here in Afghanistan. This is my 4th International Migrants Day in Afghanistan, and I have only been met with an incredibly warm welcome and gracious hospitality. Unfortunately, my assignment is coming to an end, so it will be the last International Migrants Day that I'm commemorating and celebrating with you all for now. I do hope to return back. When I arrived in Afghanistan in the middle of 2016, we were facing very, very high numbers of returns from Iran and Pakistan. And IWM was very honoured to be able to support the government, MOR, and other line ministries under the umbrella of DREC to work on the policy platforms that were needed. And on behalf of my organisation, but myself personally, we have seen huge advancements in terms of the effective management of the return of Afghans coming back from the neighbouring countries and further afield, and also the provision of services to be available. But that's why we need to keep our focus in making sure that the return is gradual, it's managed, but that also Afghans coming back have as much a chance as we can provide for their sustainable and effective reintegration. But I also wanted to reflect personally, not in terms of the developments, which have been immense, but also my own experience here in Afghanistan. Yesterday morning, I was in Mazar, and I was there together with the provincial authorities, to inaugurate a social centre, which the German government, GIZ, have provided funding to IOM and MOR to meet the needs of the host community. And the DOR director was there as well, together with the provincial authorities from Mazar. And when we arrived, there were a few village elders at the centre as we were starting to prepare. But over the course of about 30 minutes, more and more people came to the community centre to be a part of the inauguration, to be part of the opening of this centre, which really is to now be the hub and the heart of the community. And I just wanted to say, similar to what I said to the community yesterday, when we talk about social inclusion, I left my home country in 2006, and my very essence now is a rich tapestry of the places that I've lived since there, including my 3.5 years in Afghanistan. And for me, what has been very important is how I have always felt centrally part of a community. And when we talk about migration and displacement, and again reiterating the message of this year about social inclusion, it's that essence of community. And in
coming together over our similarities and not actually focusing on our differences, we realize that the very thing that binds us together is humanity. The very ethic that binds us together is humanity. And so I have felt incredibly welcome in Afghanistan, and I continue to see how Afghanistan welcomes with very open arms Afghans returning back. But I would like to reiterate a similar message to Minister Balki, that we do hope that the neighbouring countries and those further afield in Europe continue to host Afghans with that sense of inclusion whilst it's needed, as the country continues to work towards peace. So whilst there are multiple challenges to being faced by returnees, including those returning to their provinces of origin who've been internally displaced, there are also great opportunities. And so IOM, whilst I myself may be leaving, IOM remains here to support the government of Afghanistan, the people of Afghanistan, and I do hope that I can return back here soon in a time of peace. And so thank you very much for that, and congratulations on International Migrants' Day. Thank you.